اس با چند شیوه از ضربات موروتسوکی آشنا بشیم که به صورت اختصاصی در کاتاها کاربرد داره. مثلا در کاتا کیکسایشو زمانی که ما تو زاویه 45 درجه مایگیری میزنیم و پرش انجام میدیم روی کاکداچی، به این صورت ضربه موروتسوکی کاربرد پیدا میکنه که مشت‌ها روی هم قرار میگیره. البته در شاخه‌های مختلف امکان داره تغییراتی تو این ضربه حاصل بشه. یا در کاتا کانکو زمانی که باز ما پرش روی کاکه آشیداچی انجام میدیم، دست قدرتگیری میکنه و موروتسوکی رو به این ترتیب اجرا میکنه که ضربه با فاصله کاربرد پیدا میکنه. ضربه دیگه که در کاتا سیپای ما اجرا میکنیم به صورت موروتسوکی به عنوان هانگتسو هستش که قدرتگیری میکنیم به این ترتیب